در آستانه ماه مبارک رمضان این دریای جوشانی که خدای عز و جل برای رحمت و برکت قرار داده که تعبیرهای ما همش قصور داره اگه تقصیر نباشه. دعیتم فیه الی ضیافت الله، همه مهمونای خدا هستن. وقت در اسلام مهمون چیه مقامش؟ ولکل ضیف قرا، توی دعاها تو زیارت ها داره. وقت باید قدرشو یه خورده تأمل کرد، قدر این ماه مبارک را بیشتر دانست.